بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما بینندگان عزیز هستم با موضوع اتباع و پیروی. در جلسات گذشته به صورت مفصل طبق آیات قرآن کریم و تعدادی از احادیث نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مورد اتباع و پیروی صحبت کردیم. همکنون هم احادیث دیگری رو که در این باب وجود دارند ادامه میدیم و خدمت شما عرض میکنیم. خلاصه سخنان گذشته ما این بود که از خدا، از پیغمبر، از انسانهای صالح و نیکوکار و سبیل مؤمنین که در قرآن ازش یاد شده راه مؤمنین اتباع و پیروی بکنیم و از هواهای نفسانی، خواهشات نفسانی، راه شیطان، راه و روش کفار، از اینها پیروی نکنیم، پیرو قرآن و سنت باشیم. حدیثی است از عروه ابن زبیر روایت می کند که پدرم زبیر ابن عوام این حدیث رو برای من نقل کرد. می گوید که زبیر ابن عوام رضی الله تعالی عنه با یک مرد انصاری در رابطه با آبیاری باغهایشون با هم اختلاف کردند. مرد انصاری نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اومد و شکایت کرد و گفت که زبیر آب رو نگه می دارد و نمی گذارد که به باغ من برسد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به زبیر ابن عوام گفت که وقتی که باغت آب گرفت و به طور کامل آبیاری شد، آب رو اجازه بدید تا اینکه به باغ این مرد انصاری برود. انصاری از این قضاوت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ناراحت و خشمگین شد. گفت شاید به این خاطر شما به نفع زبیر قضاوت کردید که ایشون پسر عمه شماست. با گفتن این سخن چهره رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تغییر کرد و فرمود من به زبیر گفت آب رو نگه دار تا اینکه به دیوارهای باغت هم بالا برود. علت این بود که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در این قضاوت تشخیص داده بود که آب حق زبیر هست و انصاری در این دعوایش باطل هست و در واقع دعوای نادرستی است که می کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در عین حال به زبیر گفتند وقتی که آب از باغ شما اضافه شد، درسته که حق شماست، ولی شما این اضافه رو اجازه بدید که به باغ فرد انصاری برود. ولی چون انصاری به قضاوت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اعتراض کرد، پیامبر گفت خب آقای زبیر، شما چون حق دارید آب مال شماست، بگذار آب تا میتونی نگه دار. زبیر ابن عوام رضی الله تعالی عنه میگه من فکر میکنم این آیه قرآن کریم در همین مورد نازل شد که الله متعال میفرماید فلا و ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت و یسلموا تسلیما. سوگند به پروردگارت که اینها مؤمن به شمار نمی روند تا زمانی که توی پیامبر رو در اختلافات خودشون حکم و داور قرار ندهند. ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا، بعد از اینکه توی پیامبر رو هم داور قرار دادند، از داوری تو نباید دلتنگ شوند، نباید ناراحت و نگران شوند. اگر ناراحت و نگران شوند ایمانشون مشکل دارد. و یسلموا تسلیما، و تسلیم دستور توی پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم بشوند. این آیه به ما میگوید که ما در مشکلاتمون، در اختلافاتمون، در مسائل خانوادگی که پیش میاد، در مسائل اجتماعی که پیش میاد، در
تمام مسائلی که پیش می آیند به قرآن کریم و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم مراجعه بکنیم. در زمانی که رسول مکرم اسلام صلوات الله و سلامه علیه حضور داشتند و زنده بودند، خب صحابه پیامبر اگر در موردی دچار اختلاف می شدند، دچار شک می شدند، دچار تردید می شدند، دچار اشکال می شدند، به نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مراجعه می کردند و غالباً تسلیم دستور رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می شدند. اما همکنون که پیامبر اکرم در میان ما نیست، ما چیکار کنیم؟ وظیفه ما چیست؟ وظیفه ما این هست که ما در وهله اول به قرآن مراجعه بکنیم، به سنت صحیح پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مراجعه بکنیم. امروزه فرقه های مختلف، گروه های مذهبی مختلف، نظریات فقهی مختلف اختلاف نظرهایی با یکدیگر دارند، اختلاف نظرهایی وجود دارد. در این حالت راه حل چی هست؟ مراجعه به قرآن کریم، مراجعه به سنت مطهر نبی اکرم صلی الله علیه و سلم. بعد از اینکه به قرآن و سنت مراجعه کردیم، نباید تعصب نشون بدیم. چون نظر قرآن، چون حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مخالف با مذهب ماست، مخالف با رأی فقهی ماست، او رو کنار بگذاریم. نه، بلکه باید با سینه‌ای باز، با شرح صدر کامل دستور قرآن و دستور سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رو بپذیریم. اگر اون فیصله قرآن و فیصله سنت برخلاف میل ما، برخلاف آرزوی ما، برخلاف خواهشات نفسانی، برخلاف اون چیزی که ما فکر میکنیم بود، نباید قرآن و سنت رو کنار بگذاریم و ابراز نگرانی بکنیم. نه، باید انسان مؤمن و انسان مسلمان باید تسلیم دستور خدا و رسول خدا صلی الله علیه وسلم باشه و ازش اتباع و پیروی بکنه، بدون از اینکه در دلش نگرانی وجود داشته باشه. و این اوج ایمان هست و این یک ایمان کامل هست. کسانی که اینطوری نیستن ایمانشون ناقص هست و این اون اتباعی است و اون پیروی است که ما میگیم از قرآن کریم و از سنت مطهر نبی اکرم صلی الله علیه وسلم باید صورت بگیرد. حدیث دیگری است از مقدام ابن معدی کرب رضی الله تعالی عنه. ایشون میگوید که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که الا انی اوتیت القرآن و مثله معه، به من قرآن کریم عنایت شده است و مانند قرآن، همراه قرآن، در کنار قرآن به من عنایت شده است. یعنی سنت، یعنی سخنان گوهربار نبی اکرم صلی الله علیه وسلم، یعنی راه و روش عملی پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم که پیامبر در زندگیش پیاده کردند. بعدش فرمودند که چه بسا به زودی مردی میاد که بسیار شکم سیری دارد و بر تخت خودش خوابیده و تکیه زده و میگوید که فقط این قرآن رو لازم بگیرید، اگر در قرآن حلالی دیدید حلال بدونید و اگر در قرآن حرامی دیدید حرام بدونید. یعنی دیگه به سنت مراجعه نکنید، یعنی دیگه به احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مراجعه نکنید. پیامبر اکرم فرمودند این سخن درست نیست. به من قرآن عنایت شده و مثله معه، و مانند قرآن عنایت شده. پس همون طوری که در مسائل شرعی، در مسائل دینی، در مسائل عبادی، در مسائل اعتقادی، همون طوری که قرآن کریم منبع هست و حجت هست و حجت بودنش ما باید بپذیریم و ازش اطاعت بکنیم، همان گونه در کنار قرآن کریم سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هم، راه و روش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هم برای ما حجت هست، منبع تشریع و قانونگذاری هست و باید ازش اطاعت و پیروی بکنیم. و اگر این گونه نبود، معنی نداشت که قرآن کریم در آیات متعدد بفرماید که اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. اگر اطاعت رسول لازم نبود، خب میگفت از خدا اطاعت بکنید، از قرآن کریم اطاعت بکنید، دیگه نیازی نبود که رسول رو تکرار بکند.
گرچه در این آیه الله متعال میفرماید و اولی الامر منکم، از علما و حکام مسلمانتون هم اطاعت بکنید، اما به دنبالش باز میفرماید فان تنازعتم فی شیء فردوه الی الله و الرسول. اگر در موردی اختلاف نظر پیدا کردید حکمش رو به خدا و رسول برگردونید. یعنی ببینید قرآن در این زمینه چه میگوید، ببینید سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این زمینه چه میگوید. پس اگر پیامبر به صورت مستقل و در سنت و راه و روشش در کنار قرآن کریم حجت نمی بود، خدا اینطوری نمیگفت. میگفت اگر اختلاف کردید حکمش رو به خدا برگردونید، یعنی به قرآن برگردونید. دیگه نیازی نبود که رسول رو از دوباره تکرار بکند. این دلیل بر این هست که اتباع از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بسیار مهم و بسیار حائز اهمیت هست، بلکه منبع دوم تشریع و قانونگذاری در قوانین اسلامی است. حدیث دیگر از ابودردا صحابی بزرگوار نبی اکرم صلی الله علیه و سلم هست که ایشون میگوید روزی رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزد ما اومدند، به جلسه ما تشریف آوردند، در حالی که ما در مورد فقر صحبت میکردیم و میترسیدیم که دچار فقر بشیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند از فقر میترسید، سوگند به خدا که دنیا به سر شما خواهد ریخت، یعنی شما به زودی صاحب پول و منال و ثروت خواهید شد، نگران دنیا نباشید. و این گونه شد. صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از اینکه اسلام قدرت گرفت و تمکین گرفت در روی زمین، صاحب مال و ثروت شدند. خب بسیاری تجارت میکردند، بسیاری کارهای دیگه میکردند، به هر حال صاحب ثروت شدند. بعد از اون پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند والله ترکتکم علی البیضاء لیلها کنهارها، سوگند به خدا که من شما رو مانند بر سفیدی بر روشنی رها کردم که شب و روزش یکسان هست. یعنی حجتی که من پیامبر و دلایلی که من پیامبر در میان شما گذاشتم بسیار روشن و واضح هستند که در شب و روز تفاوتی نمی کند. مسائل سخت و آسان همه قابل فهم هستند. و ابودردا میگه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم درست گفتند، ما رو بر محجه بیضا بر دلیل واضح و روشن و آشکار رها کردند که شب و روزش مانند یکدیگر هستند و هیچ گونه التباسی در امر دین وجود ندارد. بعضی ها دینو خیلی سخت میگیرند، خیلی دشوار میگیرند. به جز تعداد اندکی از مسائل فقهی که مقداری بین فقها اختلافی است و دشوار هست، عموم دین بسیار ساده هست، بسیار آسان هست. مثلا اونجایی که بحث توحید هست، اونجایی که بحث نبوت هست، اونجایی که بحث معاد هست، اونجایی که بحث بسیاری از مسائل اخلاقی هستند، بسیاری از مسائل اجتماعی هستند، نماز و روزه و زکات و حج و کلیات دین هستند، خیلی واضحند، خیلی روشن هستند. ما به اینها عمل بکنیم. و اونجایی که در بقیه مسائل هم می آید که مقداری اختلاف هست بین بعضی از فرقه ها و فقها، باز هم امر آسون هست. وقتی کسی می آید و می گوید فلان کار رو به عنوان عبادت انجام بدیم، ما خیلی روشن و واضح و آشکار ازش می پرسیم که خب این حرفی رو که شما می زنید از کجا آوردید؟ خیلی واضح، خیلی روشن. ببینید هیچ گونه التباسی درش نیست. خدا گفته، پیغمبر خدا گفته، صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از آیه‌ای از حدیثی این برداشت رو کردند و اینو عبادت دونستند. سلف صالح امت، اون کسانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در موردشون فرمودند که خیر القرون قرنی ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم،
بهترین انسانهای قرن من یعنی صحابه هستند و بعد کسانی که بعد از اونها میان یعنی تابعین و بعد کسانی که بعد از اونها میان تبع تابعین، اینها چنین چیزی گفتن؟ اگر نبود دیگه معلوم میشه این ملا، این آخوند، این شخص اینها رو از جیب خودش در آورده و خیلی واضح هست، یا هستن در سنت پیامبر یا نیستن. اگر هستن اون مورد هست، اون مسئله هست، ما بهش عمل میکنیم و اگر نیست ما ترک و رهایش میکنیم. در نتیجه دین آسون هست، دین خدا رو سخت و پیچیده نکنیم. بعضی ها به خاطر مصالح شخصی، به خاطر منافع شخصی، به خاطر مادیات، به خاطر برخی از مصلحت ها و هوا و هوس ها و خواهشات نفسانی سعی میکنن دین خدا رو خیلی پیچیده بکنن و مردم رو و توده های مردم و عوام مردم رو دچار مشکل بکنن، در حالی که دین خدا بسیار واضح و روشن هست. صحابی پیامبر جابر ابن عبدالله انصاری رضی الله تعالی عنه میگه در روز نحر یعنی روز عید قربان من دیدم که رسول خدا صلی الله علیه و سلم رمی جمرات انجام میدهد، یعنی اون نمادهای شیطان رو در سرزمین منا به سنگ میزند، با سنگریزه میزند و بعدش فرمودند که خذوا عنی مناسککم، فرمودند مناسک و احکام حجتون رو از من یاد بگیرید، برای اینکه من نمیدانم که شاید بعد از این حج دیگری رو انجام ندادم. و در بعضی از روایات اومده که لعلی لا القاکم بعد عامی هذا، شاید بعد از این سال من دیگه شما رو ملاقات نکنم. و واقعیت این بود که حجة الوداع که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم معروف به حجة الوداع در سال 10 هجری انجام دادن، بعد از اون دیگه حجی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از اون دیگه فوت کردند و حجی از دنیا رفتند و حجی انجام ندادند. به هر حال اون چه که در این حدیث مهم هست این هست که پیامبر فرمودند خذوا عنی مناسککم، احکام حجتون رو از من بگیرید. و این تنها در این زمینه نیست، پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در تمام مسائل عبادی همین دستور رو صادر کردند. در مورد نماز فرمودند و صلوا کما رأیتمونی اصلی، آنگونه نماز بخوانید که من محمد نماز میخوانم. و موقعی که وقت وضو رسید پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند من تودع نحو وضوئی هذا فله کذا و کذا من الاجر، کسی که وضوئی مانند این وضوی من بگیرد این و این پاداش و این پاداش ها رو میبرد. پس دین اتباع هست، دین پیروی است از قرآن کریم و از سنت های پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. دعا بکنیم الله متعال به همه ما توفیق بدهد تا در زندگیمون پیرو قرآن کریم و پیرو سنت و راه و روش نورانی نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم باشیم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدایا رو نگهدارتون.